چرا این روزا بیشتر از قبل به فیلم‌ها و تصویرهای قدیمی پناه میبریم؟ یا اصلا چرا حسرت گذشته رو خوردن انگار یه عادت جمعی شده؟ چی توی این فریم‌های غبار گرفته هست که ما رو به سمت خودشون میکشونه؟ اصلا ما توی این فیلم‌ها دنبال چی میگردیم؟ لویناس فیلسوف فرانسوی میگه گذشته همیشه یه حضور غایبه، چیزی که دیگه نیست ولی هنوز توی ذهن ما زنده است. این تناقض، این رقص ظریف بین بودن و نبودن همون چیزیه که بهش میگیم نوستالژی. نوستالژی رابطه پیچیده با زمان و این فیلم‌ها و تصویرها مثل پنجره‌ای هم به دنیایی که دیگه وجود نداره. ما از این پنجره به گذشته نگاه میکنیم، گذشته‌ای که انگار ساده‌تره، امن‌تره و راحت‌تر. ولی این فیلم‌ها فقط تصویر نیستن، اینا موجودات زنده‌ای هستن که با زمان پیر شدن. خط و خشایی روی پوستشون افتاده، صداشون خشدار شده، رنگاشون محو شده، اما هنوز زندن، هنوز نفس میکشن. هر خط و خش، هر صدای گنگ انگار نبض این موجود زنده است. ولی این زندگی فقط مال خودشون نیست، مال ما هم هست، مال تک تک ما. هر بار که هر فریمی از اینا رو تماشا میکنیم یه تیکه از خاطرات خودمون رو بهشون میدیم. ما این فیلم ها رو پر میکنیم با قصه های خودمون، یه چیزی شبیه دفتر خاطرات شاید، یا یه بخشی از حافظم. مثلا گوزن‌ها که هر بار که پلی میشه انگار بوی دود و فریاد آدمای سوخته توی سینما رکس آبادان رو با خودش میاره. این فیلم یه زخم زنده است که خاطره دردامون رو حمل میکنه و ما با هر بار تماشا انگار اون درد رو دوباره حس میکنیم. یا مثلا همسفر که هر بار اسمش میاد ما رو یاد جاده چالوس و موتور و صدای گوگوش میندازه. بوی دریا رو حس میکنیم، یاد سفرهای خودمون میافتیم و عاشق شدنامون. این فیلم ها آینه خاطرات ما شدن، ما توشون خودمون رو میبینیم، نه فقط اونچه که بودیم بلکه اونی که دلمون میخواد باشیم. حالا نوستالژی توی فیلم ها مثل بارونیه که رو پرده میباره. هر قطرش یه حسرت، یه لبخند، یه آهی که از دل فریم ما بلند میشه. حالا دیگه این خط و خشا، خرابیای نگاتیو، صدای ناواضحی که انگار از پشت پرده زمان میان، اینا فقط نقص نیستن، اینا نبض زندگی هن. اینا گذر عمر این موجودات زنده است. ولی چرا حالا، چرا این روزا دوباره به این فیلم ها پناه میبریم؟ شاید چون توی این عصر شتاب و سردرگمی، توی این روزگار تلخ و سیاه و ناامیدی، این تصویرها از چیزی که روزی بوده انگار آخرین پناهگاه ماست. توی این جهانی که همه چیز سریع میگذره، که تصاویر بی‌معنا و صداهای ناهنجار ما رو محاصره کردن، که فقط خبر هست و خرابی و جنگ، فیلم‌های قدیمی مثل یه جزیره، یه گوشه آروم که میتونیم بشینیم، نفس بکشیم و خودمون رو پیدا کنیم. انگار همه این تصویرها به ما یادآوری میکنن که یه روزی زمان مال ما بود، نه ما مال زمان. ما به این فیلم ها نگاه میکنیم نه برای فرار، بلکه برای دیدن خودمون، خود رویاییمون، یا شاید خاطراتمون، شاید هم حسرتامون، و در نهایت شاید یه تیکه از امیدی که گم کردیم. عمیق‌تر که بشیم، این بازگشت به تصویرها، این خیره شدن به فریم‌های زخمی، یه سوال بزرگتر میسازه. ما واقعا دنبال چی هستیم؟ آرامش، هویت، یا فقط یه لحظه‌ای که توی اون خودمون رو دوباره حس کنیم؟ یه لحظه‌ای که با خودمون رویا ببافیم که چی میتونستیم باشیم و کجا میتونستیم باشیم. ولی راستش اینه که این تصویرها، این فیلم‌ها مثل آوازهای کهنه‌ای هستن که از دور میشنویم، زیبا، غم‌انگیز ولی دست نیافتنی. ما نمیتونیم گذشته رو بغل کنیم، فقط میتونیم تماشاش کنیم، گوشش کنیم و تو این تماشا خودمون رو ببینیم. حالا نه فقط اونچه که بودیم بلکه اونچه که هنوز میتونیم باشیم. این موجود زنده، این حامل خاطرات ما، داره با ما بزرگ میشه، پیر میشه و هنوز با ما حرف میزنه.
همه این خط و خشا، این صداهای دور، این تصویرهای آشنا به ما میگن که گذشته فقط یه تصویر نیست، بلکه یه آینه است. ما به این فیلم ها نگاه میکنیم چون توی اونا خاطراتمون رو میبینیم و شاید این حسرت، این نوستالژی فقط یه حسرت ساده نباشه. شاید یه دعوت باشه، دعوت به یاد آوردن، به فهمیدن، به ساختن یه فردا که توی اون اینقدر دلتنگ خودمون نباشیم. ساختن فردایی که حتما لازم نیست شبیه همین تصویرها باشه. این خوبه که این پنجره ها رو باز نگه داریم، نه برای گم شدن تو غبارشون، بلکه برای دیدن خودمون، برای حس کردن، برای شجاعت پیدا کردن. چون توی این حضور غایب، توی این رقص نور و زخم، ما هنوز زنده ایم و این فیلم ها هنوز قصه های ما رو نگه داشتن.